سلام، من آرشم. اینجا کانال پرژن پویتریه و اگر در حال تماشای ما هستید قطعا از علاقه‌مندان به شعر و ادب پارسی هستید. بنابراین دعوتتون میکنم به تماشای تفسیر غزل 28 از دیوان حافظ. رسیدیم به اولین پست تحلیلی و تفسیری از سال 1401. امیدوارم سالی پر از بهروزی و پیروزی براتون باشه. میرسیم به غزل 28 دیوان حافظ. اگر تفسیر و تحلیل 27 غزل گذشته دیوان حافظ رو مشاهده نفرمودید، لینک پلیلیستش رو این بالا تقدیم حضورتون میکنم. حتما مشاهده بفرمایید، لذت میبرید و به شما در درک و شناخت حافظ کمک شایان ذکر میکنه. و اما غزل 28 قبل از تفسیر و خوانشش یک خواهش کوچیک دارم از عزیزانی که من رو بیرون از کشور، بیرون از ایران میبینن. درخواستم اینه که اگر براتون امکان پذیر هست حتما از طریق دکمه جوین در کانال در سال جدید ممبر کانال باشید. ممبرشیپ کانال رو تهیه بفرمایید. کمک بسزایی به ما میکنه. فکر میکنم لول اولش در حد 4-5 دلار در ماه باشه. برای شما شاید خیلی فشار خاصی رو ایجاد نکنه، اما بسیار به ما و مجموعه ما کمک میکنه و باعث میشه بتونیم با سرعت بیشتری محتوا رو به دست شما برسونیم. و اما غزل 28 غزل 28 از دیوان حافظ عیانه که به چه دلیل و برای که سروده شده. مخاطب این غزل جلال الدین محمد تورانشاه، وزیر شاه شجاع هست. کلیدواژه‌هایی رو به کار برده در این غزل حافظ که شما رو راهنمون میکنه به سوی شناخت مخاطب این غزل. اما طبق معمول حافظ با نخبگی و هنرمندی خاص خودش غزل رو به نحوی سروده که شما به عنوان یک عاشق دورافتاده از معشوق هم میتونید این غزل رو بخونید و ازش لذت ببرید. عاشقی که درگیر جفا و بی‌توجهی از سمت معشوق شده میتونید این غزل رو بخونید. در غم حافظ در این حالی که قرار داره شریک بشید. غزل غمناک، حافظ مستعسل این غزل رو سروده و همین باعث شده که عیار این غزل نسبت به اکثر غزل‌های حافظ بالاتر باشه. و نکته جالب این که در شب یلدایی که ازش گذر کردیم، وقتی دیوان حافظ رو برای گرفتن فال برای خودم باز کردم، به همین غزل برخورد کردم. اساساً تمام غزل‌های حافظ، غزلیات دیوان حافظ در استاندارد بالاتری نسبت به بقیه شاعرها سروده شده. چه برسه به برخی غزل‌هاش مثل این غزل که در اعماق غم سروده شده و حقیقتاً جذابیت زایدالوصفی داره. بریم غزل رو بخونیم. در غزل 28 از دیوان حافظ میگه به جان خواجه و حق قدیم و عهد درست، که مونس دم صبح هم دعای دولت توست. سرشک من که ز طوفان نوح دست برد، ز لوح سینه نیارست نقش مهر تو شست. بکن معامله ای وین دل شکسته بخر، که با شکستگی ارزد به 100,000 درست. زبان مور به آصف دراز گشت و رواست، که خواجه خاتم جم یاوه کرد و باز نجست. دلا طمع مبر از لطف بی نهایت دوست، چو لاف عشق زدی سر بباز چابک و چست. به صدق کوش که خورشید زاید از نفست، که از دروغ سیه روی گشت صبح نخست. شدم ز دست تو شیدای کوه و دشت و هنوز، نمی کنی به ترحم نطاق سلسله سست. مرنج حافظ از دلبران حفاظ مجوی، گناه باغ چه باشد چو این گیاه نرست. بریم برگردیم بپردازیم به تفسیرش. خب بریم بپردازیم به تفسیر این غزل جذاب و گیرا. همونطور که عرض کردم مخاطبش جلال الدین محمد تورانشاه، وزیر شاه شجاع هست که اتفاقا در بین عموم مردم لقب آصف رو هم یدک میکشید، یعنی با لقب آصف بین مردم مشهور بود. بریم یه بار برای همیشه تکلیف کلمه خواجه رو هم در شعر حافظ مشخص بکنیم. معمولاً خواجه رو به عنوان مقطوع النسل شنیدید، اما حافظ در اون معنی استفاده نمی‌کنه در اشعارش از کلمه خواجه. خواجه معمولاً لقبی بوده که به صاحب منصبان و افرادی داده میشد که صفات بارز اخلاقی داشتن، یا نفوذ سیاسی داشتن، یا نفوذ کلام داشتن. به همین دلیل معمولاً در شعر حافظ
خواجه لقب وزیر هست اما محدود به وزیر نیست، یعنی میتوان برای اشخاص دیگری هم استفاده کرد که صاحب کلام با نفوذی هستند، کما اینکه ما خود حافظ رو خواجه حافظ شیرازی میشناسیم به واسطه نفوذ عجیب و غریب کلامش. همونطور که عرض کردم حافظ در گذشته رفاقت صمیمانه‌ای هم با شاه شجاع هم با وزیرش تورانشاه داشت که اینجا اشاره میکنه به همین رفاقت و عهد قدیمی که یواش یواش رو به سردی میرفته. در بیت اول میگه به جان خواجه و حق قدیم و عهد درست که مونس دم صبح هم دعای دولت توست. این حق قدیم و عهد درست اشاره به همون دوران رفاقتشون میکنه، دوران دوستی صادقانه و بی‌غلغشی که در گذشته بین حافظ و تورانشاه یعنی وزیر شاه شجاع برقرار بوده و خب الان رو به سردی گذاشته به خاطر رخدادهای سیاسی اجتماعی اون زمان. همونطور که قبلا هم عرض کردم خدمتون، زمانی که شاه شجاع پایه‌های تخت سلطنتش رو سست می‌بینه، فقها بسیار به شاه شجاع فشار می‌آوردن، چون هم شاه شجاع هم اتفاقاً تورانشاه مثل حافظ اهل در حقیقت عیش و طرب و شعر و ادب بودن و از همین جهت خیلی فقها پیله می‌کردن به شاه شجاع و اصولاً دربار شاه شجاع که اهل عیش بود. یکی از دلایلی که خیلی به شاه شجاع فشار می آوردن تردد حافظ به دربار بود، چون به هر حال حافظ شاعر محبوب شاه شجاع بود و در جلسات معمولا در کنار شاه شجاع میشست. بسیار نقل شده این مسئله و فقها اون زمان خیلی فشار می آوردن به شاه شجاع. یواش یواش وقتی که فشار رو روی خودش احساس میکنه حافظ رو از دربار دور میکنه و کار به جایی میرسه که حتی حافظ رو تبعید میکنه. بنابراین حافظ یواش یواش ارتباطش گسسته میشه با شاه شجاع و همینطور تورانشاه که این غزل برای تورانشاه سروده شده. معنی بیت هم همینه، میگه خواجه رو میکنه به وزیر تورانشاه، میگه من هم به جون تو قسم میخورم هم به دوستی صمیمانه و بی‌غلغشی که از گذشته‌های دور با هم داشتیم، اون عهد و پیمانی که از گذشته با هم بسته بودیم، من به هر دو هم به جان تو و همون عهد قدیممون سوگند یاد میکنم که من به اون عهد وفادارم. حالا شما درگیر رخدادهای سیاسی شدید و دچار مشکل هستید، ما رو طرد کردید. عرض کردم در استیصال به سر میبرده حافظ، غم عجیبی توی این غزل هست. میگه من سر اون عهد و رفاقت هستم، حالا شما ما رو طرد کردید، ما رو کنار گذاشتید و من هر روز صبح دم سحر که وقت دعا کردنه و دعا گیرایی بیشتری داره، هر روز صبح دعای من سعادت و در حقیقت بخت بلند برای تو، سلامتی برای تو. جای دیگه هم برای تورانشاه همچین ابیاتی رو به کار برده. نه حافظ میکند تنها دعای خواجه تورانشاه، ز مدح آصفی خواهد جهان عیدی و نوروزی. همونطور که عرض کردم آصف لقب تورانشاه بود. در بیت دوم حافظ اشاره به حال و احوالی میکنه که حالا نه تنها خودش در این وضعیتی که به سر میبرده داره، کلاً حس پرتناقضیه که عاشق نسبت به معشوقی داره که بهش بی‌توجهی میکنه و جفا پیشه کرده. میگه سرشک من که ز طوفان نوح دست برد، ز لوح سینه نیارست نقش مهر تو شست. از آرایه اغراق هم استفاده کرده. سرشک یعنی اشک چشم، دست بردن یعنی پیشی گرفتن، قاهر شدن، مقهور کردن، چیره شدن. لوح هم که تخته یا کاغذ و صفحه فلزی بود که مطلب بر اون می نوشتن. اینجا لوح سینه منظور ضمیر ناخودآگاه هست. نیارست هم یعنی نتوانست، زورش نرسید. نقش هم اینجا به معنای اثر هست. میگه این اشک چشم من، سرشک من که ز طوفان نوح دست برد، این اشک چشم من اونقدر با شدت و عدت داره میریزه چونان سیلی جاری کرده که طوفان نوح رو هم مغلوب میکنه، از طوفان نوح هم پیشی میگیره، از اون هم شدیدتره. با این همه فشار، با این همه طوفانی بودن این اشک که منقطع نیست و پیوسته داره در غم این شرایط میاد، اما تمام این اشک و این سیل پر آب هم نمیتونه نقش مهر تو رو از سینه من و ضمیر ناخودآگاه من بشوره. همین حس پرتناقض هست. اینکه شما نمیدونم دقت کردید یا نه، عاشق معمولاً در جایگاه
نیاز قرار میگیره و معشوق در جایگاه ناز. اساساً مقام معشوق اینه که بی‌توجهی بکنه در ادبیات کلاسیک ما به عاشق و کار به جایی میرسه که نمیدونم دقت کردید یا نه، یک عاشق ممکنه واقعا غم‌آلود بشه و سیل اشک هم روان بشه از چشمانش، ولی با این حال، با اینکه گهگداری پر از ناراحتی نسبت به معشوق، پر از خشم حتی گهگداری، اما باز هم نمیتونه فارغ بشه از نقش محبتی که در ضمیر ناخودآگاهش نقش بسته از معشوق. یعنی هم عرض این که ناراحته، هم عرض این که پر از غم از همون معشوقه، نمیتونه ازش صرف نظر بکنه، به خاطر اینکه محبت او و مهر او در دلش نقش زده، نقش و نگار زده. جای دیگه ای هم ابیاتی رو با همین مضمون به کار برده. پیش چشمم کمتر است از قطره ای، این حکایت ها که از طوفان کنند. مردم چشمم به خون آغشته شد، در کجا این ظلم بر انسان کنند. این پیش اشک چشم من اونقدر عجیب و غریبه که طوفان هم جلوش کم خواهد آورد. و هم میرسیم به بیت سوم که یکی از عجایب دیوان حافظ این بیت. میگه بکن معامله ای وین دل شکسته بخر، که با شکستگی ارزد به 100,000 درست. نماد اصالت این بیت خیلی زیباست. روی سخنش همچنان با تورانشاه مخاطبش اوست، وزیر شاه شجاع. بکن معامله ای یعنی بیا معامله ای بکن، دل منو به دست بیار، یه پایی پیش بذار، آشتی بکنیم. منو طرد کردید، منو فراموش کردید، سراغی هم از ما نمیگیرید. به هر حال من همونیم که در دربار شما تردد داشتم، میومدم میرفتم. حالا با توجه به اقتضای شرایط سیاسی خودتون منو کنار گذاشتید، یه پایی پیش بذارید، یه پایی جلو بذارید، این شرایط رو یه ذره معقولش کنیم. و این کلمه درست و شکسته که فلسفه‌ای داره، صرفاً به دل اشاره نمی‌کنه، از یک مضمونی استفاده کرده که حرفش رو بزنه. خیلی زیباست. در گذشته 2 نوع سکه رایج بود. یک سکه که حکومت میزد، یک سکه هم که با امکانات محدود محلی و استانی ضرب میشد. حالا اون سکه که حکومت میزد ارزش بیشتری داشت، اسمش سکه درست بود. به سکه که با امکانات محدود در استانها و محله ها ضربش میکردن برای داد و ستد، به هر حال اونقدی سکه رایج نبود مثل 1-2 دهه پیش که حکومت به تعداد بالایی ازش ضرب بکنه. و خب مثل همین امروز که همه چیز هم اصلش هست هم فیکش، اون زمان هم همین گونه بود. سکه هایی بود که شکستگی داشت، خط و خطوطی داشت و خب از لحاظ ارزش کم ارزش تر از سکه رسمی حکومت بود. به اونها میگفتن شکسته. از این مضمون استفاده کرده حافظ برای اینکه حرفش رو بزنه. میخواد بگه میتونست شکستگی داشته باشه یک دل، اما این دل اصیل تری است از دلی که تا حالا درگیر شکستگی نشده. میگه بیا با من یه معامله بکن، این دل منو به دست بیار. درسته که من دل شکستگی های بسیاری دارم از شماها، اما وقتی با این شکستگی دل هنوز پی رفاقت با شما هستم، با این که دل من شکسته است، این رفاقت و این دل اصیل تر از دل و رفاقتی است که درگیر شکستگی نشده. این دل وفاداره، این دل عهد نمیشکنه. بذارید براتون یه مثال بیارم از این مسئله که چگونه میشه یک ماهیت گرد و غبار گرفته، یک ماهیتی که شکستگی داره، فرسوده شده، خط و خش روش افتاده، از همون ماهیت در قالب صحیح و سالمش حتی ارزش بیشتری داشته باشه. چند سال پیش آکشنی بود، یه حراجی بود که یک برگه از بتهوون که روش چند نوت رو نوشته بود به حراج گذاشتن و میلیون‌ها دلار فروختنش. این سطحی ترین مثالی است که میتونم بزنم البته براتون. اون ورقه که سالیان سال از عمرش گذشته و ممکنه وزش باد رو پودرش بکنه و بریزه که به خودی خود ارزشی نداره. یا حتی نوت‌هایی که درش نوشته شده، عکس میتونید از اون صفحه بگیرید، این نوت‌ها رو، این همین نوت‌ها رو در یک ورق نوت صحیح سالم دوباره نگارش بکنید و شروع به نواختن بکنید. نه، مسئله اصالت اون ورقه. مسئله اینه که بتهوون روی اون ورق نقش و نگار زده، نوت نویسی کرده و موسیقیش رو تنظیم کرده. اون اصالت ارزش داره، نه اون ورق درب و داغونی که عرض کردم با
با یک وزش باد ممکنه پودرش بریزه و تا آخر عمر پرقو نگهش دارید. مسئله اون ورق نیست، مسئله اصالتشه. اصالت دل عاشق هست که مهمه. همین اصالت باعث میشه اگر عاشق دلش چند 10,000 بار هم بشکنه، مهر معشوق رو از سینه پاک نکنه. باز با تمام این شکستگی ها این چینی دل شکسته رو بند میزنه و باز هم عشق میورزه به معشوق. این یعنی این دل اصیله و از دلی که شکستگی نداره برای معشوق ارزش بیشتری داره. جای دیگه ای هم با این مضمون ابیاتی رو گفته: بی معرفت مباش که در من یزید عشق، اهل نظر معامله با آشنا کنند. میخور که 100 گناه ز اغیار در حجاب، بهتر ز طاعتی که به روی و ریا کنند. میرسیم به بیت 4 که یکی از ابیات پردردسر این غزل هست. شارحین مختلفی رو من دیدم در کتب مختلفی که به در و دیوار زدن برای تفسیر این بیت و خیلی به اشتباه افتادن. با کمی دقت بدون درد و خون ریزی این بیت تشریح میشه، انقدر پیچیده نیست. میگه زبان مور به آصف دراز گشت و رواست، که خواجه خاتم جم یاوه کرد و باز نجست. این اشاره میکنه به داستان مورچه و حضرت سلیمان. حضرت سلیمان همونطور که میدونید در روایات مختلف، هم در یهود هم در اسلام، به اجنه و به باد حکومت میکرد. اینها رو در اختیار داشت. زبان حیوانات رو میدونست. یک انگشتر داشت که در اسلام میگن اسم اعظم روش حک شده بود، که از اسامی خداوند روش حک شده بود. در یهود میگن که ستاره داوود، ستاره ششپر داوود روی این انگشتر بود. حالا من ورود نمیکنم به اختلافات ایدئولوژیک این دو ادیان، حساسیت زا اساسا قصدی برای ورود کردن بهش ندارم. هر دو معتقد بودن که توانایی‌های ویژه‌ای داشت حضرت سلیمان علیه حال. به واسطه اون انگشتر توانایی به او اضافه میشد که زمانی که این انگشتر رو برای مدتی گم کرد، شرایطش دستخوش تغییر شد. اشاره میکنه به همین موضوع. او میتونست با حیوانات صحبت بکنه و زمانی که این انگشتر جادویی رو گم میکنه برای مدتی، یک مورچه‌ای در حقیقت زبان درازی میکنه به حضرت سلیمان که در اثر بی‌مبالاتی و حواس پرتی و عدم مراقبت صحیح از این انگشتر جادویی تو اینو گمش کردی. اینجا اشاره میکنه به اون موضوع. اما چرا حافظ این رو میگه؟ اصلا قصد نداره خود داستان مورچه و حضرت سلیمان رو روایت بکنه. چیزی که من دیدم در تفسیر این بیت اینه که توجه شما باید بکنید. مورچه با، حالا در داستان‌ها و روایات، مورچه با سلیمان میتونه صحبت بکنه، نه با وزیرش. اگر خاطرتون باشه از این مضمون حافظ استفاده کرده چون لقب تورانشاه آصفه، همونطور که در ابتدای غزل عرض کردم خدمتتون. وزیر حضرت سلیمان هم اسمش آصف بود، برای همین از این مضمون استفاده کرده. بنابراین مورچه با وزیر حضرت سلیمان که نمیتونه صحبت بکنه، با خود سلیمان صحبت میکرد. ولی چون برخی از دوستان که شرح دادن این غزل رو دلیل منطقی براش پیدا نکرده بودن، اینو توجیه کردن، داستان ساختن و بعد به این نتیجه رسیدن که منظور حافظ از آصف همون حضرت سلیمانه. که اصلا این خنده داره. مثل این میمونه که چه میدونم من بگم اسم من حافظه، مثلا شما منو فتانه صدا کنید. حالا یه سری دیگه که شرح دادن این میبینن که این تعبیر زیاد منطق نداره، قابل قبول نیست. گفتن از اونجایی که آصف وزیر حضرت سلیمان بوده، خب باید این وزیر حواسش رو جمع میکرد، حضرت سلیمان رو مشایعت میکرد به اینکه بیشتر مراقبت بکنه از انگشترت که گم نشه. و بعد از اونجایی که مورچه هم روش نمیشده به حضرت سلیمان زبون درازی بکنه، به وزیرش زبون درازی کرده، گفته حواستون نبود که این در حقیقت انگشتر رو گم کردید، که این از اون قبلی خنده دارتره. چون اصلا جایی حتی در روایات و احادیث و داستانهای کهن هم بین ادیان که البته مطرح میشه، جایی که صحبت نکرده از اینکه آصف یعنی وزیر حضرت سلیمان توانایی صحبت با حیوانات رو داشت. خود حضرت سلیمان داشت. نه، اصلا این حرفا نیست. حقیقت ماجرا این نیست. داره به صراحت از این موضوع صحبت میکنه و خب حافظ بهتر از من و شما از این داستانها مطلع بوده. میدونسته که آصف یعنی وزیر سلیمان نمیتونسته با مورچه صحبت کنه.
روش همیشگی خودش رو حافظ داره. از یک داستان تاریخی استفاده کرده که مضمون و حرف خودش رو در قالب این داستان به شما بگه. اصلا قصدش روایت داستان مورچه و سلیمان نیست این وسط، که از این مسئله استفاده کرده که روابط شخصی خودش با تورانشاه که لقب او هم آصف هست رو برای شما بیان بکنه. حالا این رو شبیه سازی میکنه به اون داستان و اون ماجرا رو برای شما بازگو میکنه. حافظ شروع کرده به گلایه گذاری از جلال الدین محمد تورانشاه، یعنی عملا داره جسارت میکنه دیگه، بهش شروع کرده به گلایه کردن و خب برای اینکه این مسئله رو کمی تعدیل بکنه مقام تورانشاه رو در حد حضرت سلیمان میبره بالا و به تورانشاه با لقب آصف یادآوری میکنه که من حافظ مثل خاتم جم بودم، مثل انگشتر حضرت سلیمان بودم که الان منو گم کردید. حواستون جمع کنید. خاتم جم همونطور که عرض کردم انگشتر حضرت سلیمان هست و حافظ خودش رو اینجا میکشه بالا و خودش رو همون انگشتر در حقیقت قلمداد میکنه که تورانشاه یعنی وزیر و حتی شاه شجاع خود پادشاه نتونستن به درستی از حافظ مراقبت بکنن، مجبور شدن این رابطه رو سرد بکنن و در انتها هم که حافظ رو تبعید بکنن به یزد. یاوه کردن همینه، یاوه کردن به معنای گم کردن هست، به آسانی از دست دادن، هدر دادن. باز نجست هم یعنی برای پیدا کردنش دست به کار نشدید، شما منو گذاشتید کنار و اصلا پا هم پیش نمیذارید برای اینکه دلی به دست بیارید. همانطوری که سلیمان پس از گم شدن انگشتر تاج و تخت رو رها کرد و ماهیگیری میکرد که روزگار بگذرونه، تورانشاه هم وقتی حافظ رو گم کرد بیخیال رفاقت شد، برای پیدا کردنش زحمت نکشید، تلاش نکرد. معنی بیت همینه، میگه خواجه تورانشاه من زبان درازی دارم میکنم، الان دارم گلایه بهت میکنم، همونطوری که مورچه به حضرت سلیمان در حقیقت زبان درازی میکرد و روا بود. این رواست، یعنی این زبان درازی ناروا نیست. حق دارم که زبون درازی بکنم، حق دارم که گلایه بکنم. زبون درازی مورچه همون موقع ناروا نبود به حضرت سلیمان، چون حضرت سلیمان بی مبالاتی کرده بود که این در حقیقت انگشتر رو گم کرده بود. این توی مصرع دومه که خودش رو در حد اون انگشتر میکشه بالا و میگه توی خواجه تورانشاه من انگشتر سلیمان رو گم کردی و هیچ پا هم پیش نمیذاری برای اینکه دلی از من به دست بیاری. شما درک نمی کنید من چه رفاقتی برای شما کردم. رو به تورانشاه میگه، با اینکه بیت قبلی میگفت بکن معامله وین دل شکسته بخر، با اینکه منو طرد کردید، با اینکه منو کنار گذاشتید من دل شکستم، ولی رفاقت من کماکان هم از کسانی که الان دورتون رو گرفتن عمیق‌تره و من رفیق شفیق‌تری هستم. جای دیگه ای هم از این تعابیر که البته اونجا شاه شجاع رو در حد حضرت سلیمان بالا برده بود استفاده کرده بود. گرچه شیرین دهنان پادشاهانند ولی او سلیمان زمان است که خاتم با اوست. بیت پنجم اشاره داره به همون شرایط پرتناقضی که عرض کرده بودم خدمتون. حالا اینجا برای حافظ، جای دیگه‌ای برای عاشق که میاد گلایه بکنه از معشوق. گلایه هم میکنه، اتفاقا با خشم و ناراحتی هم این کارو میکنه و بعد یادش میاد که من عاشقم. عاشق که گلایه نمیکنه، لب میدوزه. اینجا هم همینه، میگه دلا طمع مبر از لطف بی نهایت دوست، چو لاف عشق زدی سر به باز چابک و چست. لاف عشق زدن یعنی ادعای عاشقی کردن، چابک و چست هم یعنی تند و تیز، بدون درنگ، بدون وقت تلف کردن. حافظ داره گلایه میکنه از تورانشاه به واسطه اینکه ارج ننهادن به این رفاقت عمیق حافظ و یه جا به خودش میاد و به خودش تذکر میده که تو مگه ادعای مهر و محبت و رفاقت نداری؟ یا برای یک عاشق مگه تو ادعای عشق نداری؟ که عاشق که گلایه نمیکنه، که شکایت برای چیه؟ دلا طمع مبر از لطف بی نهایت دوست، امید خودتو از لطف دوست قطع نکن، همیشه امید داشته باش بهش. اینجا تورانشاه رو هم در عمل انجام شده قرار میده که یعنی تو باید به من لطف داشته باشی، من نمیتونم امید رو از لطف تو قطع کنم چون تو مسئولیت اینه که به من لطف داشته باشی به واسطه رفاقت عمیقی که من با تو داشتم. همچنان میگه به لطف و محبت و مرحمت دوست امیدوار باش. اگه عاشقی
گله و توقع و شکایت اینا اصلا محلی از اعراب نداره. باید در سر راه دوست سر ببازی و درنگ نکنی و توقعی هم نداشته باشی. جای دیگه هم میگه لاف عشق و گله از یار، بسی لاف دروغ. عشق بازان چنین مستحق هجرانند. میگه کسی که ادعای عشق میکنه ولی گلایه گذاری میکنه همون استحقاقش همین هجرانه، اینی که دور بمونه از یار. زاهد در رندی حافظ نکند فهم چه شد، دیو بگریزد از آن قوم که قرآن خوانند. در بیت ششم اشاره میکنه به یک پدیده‌ای که اگه صبح‌ها بهش دقت بکنید، البته با این آسمان آلوده تهران قطعا نمیتونید ببینیدش، ولی اگه جایی باشید که آسمان خیلی شفاف باشه، آلودگی نداشته باشه، میبینید این موضوع رو. میگه به صدق کوش که خورشید زاید از نفست، که از دروغ سیه روی گشت صبح نخست. صدق اینجا یعنی صداقت، کار درست کاری. صبح نخست هم منظور صبح کاذبه. ما 2 تا صبح داریم، یه صبح کاذب داریم، یه صبح صادق داریم. صبح صادق همون صبحیه که میبینیدش، در امتداد افق رخ میده. صبح کاذب دقایقی قبل از صبح حقیقی یا صادقی که ما میبینیم رخ میده، در امتداد عمودی هست، در اثر غبار کیهانی هست و این امتداد پرتو خورشید در این غبار کیهانی شما یک شکلی از نور فکر میکنید داره آفتاب طلوع میکنه، اما در امتداد عمودی هست، افقی نیست و این پرتو تا یک جای منعکس میشه، یعنی یه لحظه از شرق همین اتفاق میفته، یه لحظه سوسوی نوری میزنه در آسمان اما بلافاصله خاموش میشه و پس از اون صبح رخ میده. به این میگن صبح نخست یا همون صبح کاذب. اینجا به همین اشاره میکنه. در ادامه ابیات قبلی داره به دل خودش پند و اندرز میده. تو بیت قبلی داشت به خودش کنایه میزد که او گلایه نکن، تو مگه معرفت نداری؟ اینجا هم داره به خودش میگه اونا عدم صداقت دارن به خرج میدن، اونا به خاطر حفظ شرایطشون تو رو طرد کردن. حافظ عیب نداره، تو در مسیر درست و در راه صداقت قدم بردار، در راه راستی قدم بردار، سرانجامش بالاخره سعادت و رستگاریه. چون دروغ مثل صبح نخست میمونه، بالاخره سیاه روی میشه، میاد روشن بشه دوباره تاریک میشه. دقیقا دروغ همین شکلیه، یه لحظه میاد یک آفتابی رو برای شما به طلوع میرسونه، شرایط رو یه مقداری براتون منیج میکنه. برای چی دروغ میگیم؟ دروغ رو میگیم برای اینکه کسب منفعت بکنیم، یا اگر تو گیر و گرفتاری هستیم بالاخره یه لحظه اون رو رفعش بکنیم، اما آفتاب بالاخره از پس پرده در میاد، یعنی بالاخره حقیقت خودش رو آشکار میکنه و سیاه روی میشید. اینجا هم همین رو میگه دورویی و عدم صداقت در راه رفاقت حاصل نداره، بالاخره به شکست منجر میشه. اگه اونها میکنن عیبی نداره، تو مسیر راستی و صداقت رو بگیر برو جلو. جای دیگه هم میگه از آن رو هست یاران را صفاها با می لعلش، که غیر از راستی نقشی در آن جوهر نمیگیرد. اصلا علتش اینه. بیت هفتم نشون میده که عاشق چقدر اسیر شرایطی است که معشوق براش رقم میزنه. میگه شدم ز دست تو شیدای کوه و دشت و هنوز نمی کنی به ترحم نطاق سلسله سست. نطاق یعنی کمربند، میانبند، کمربند مردان هست. در اینجا معنی قفل هست. سلسله هم که زنجیر هست. این مثل همون بیت معروفی است که میگه رشته ای بر گردنم افکنده دوست، میکشد هر جا که خاطر خواه اوست. حکایت همینه. میگه این زنجیر عشق و ارادت من نسبت به تو تورانشاه یا عاشق نسبت به معشوق چنان به دست و پای من پیچیده که من اسیر این زنجیرم و تو هم که اصلا نه ترحمی داری نسبت به ما، نه دلسوزی داری، نه یادی از ما میکنی. میتونی یه ذره این قفل رو شل بکنی، سستش بکنی، من یه نفسی تازه بکنم، یه نفسی بکشم، یه ذره از اسارت رها بشم از این شرایط، ولی اصلا توجهی به شرایط من نمی کنی. البته خب عرض کردم مقام معشوق در ادبیات کلاسیک ما بی توجهی به عاشق است. جای دیگه هم میگه از برای صید دل در گردنم زنجیر زلف، چون کمند خسروی مالک رقاب انداختی.
و بیت 8 بیت انتهایی میگه مرنج حافظ و از دلبران حفاظ مجوی. کار دلبران این نیست. گناه باغ چه باشد چو این گیاه نرست. حفاظت و حفاظ اینجا به معنای محافظت، وسیله محافظت هست. این کلمه حافظ و حفاظ در گوش شما کلمه حفظ و حفاظت رو تداعی میکنه، دائما تکرار میکنه، به معنای ایمن بودن از خطرات و تهدیدات احتمالی. اینجا طعنه به خودش میزنه، حالا اینجا که مخاطبش تورانشاه، اما این پند و اندرز رو به عشاق میده، به کسی که ادعای عاشقی داره. اینکه اندوه و رنج رو به دلتون راه ندید. توقعی هم از دلبر نداشته باشید. اصلا مقام دلبر این نیست که به شما توجهی بکنه، از شما محافظت بکنه در مقابل تهدیدات و خطرات احتمالی. اصلا این خیالش نیست. این که اصلا اساس زندگیه، زندگی که همه تضاد منافع با هم دارن، تا زمانی کنار آدم هستن که منافع آدم هم ارز منافع اوناست. به لحظه‌ای که دچار تضاد منافع بشن همه آدم رو رها میکنن. حالا دیگه چه برسه با باغ دلبری و عشق و عاشقی. در باغ عاشقی همچین گیاهی اصلا نرسته نمیروید که دلبر و محبوب شما از شما محافظت بکنه در مقابل تهدیدات و خطرات، و اتفاقا شما رو در مخمسه و دام بیوفایی هم قرار میده. در ادبیات کلاسیک ما اینجوری هستش. اقتضای طبیعت محبوب و معشوق همینه. بارها عرض کردم مقام عاشق نیاز هست، مقام معشوق ناز. و اصلا معشوق توجهی به نیاز عاشق نمیکنه، چون مقامش این گونه هست. جای دیگه هم میگه وفا و عهد نکو باشه در بیاموزی، وگرنه هر که تو بینی ستمگری داند. به قد و چهره هر آن کس که شاه خوبان شد، جهان بگیرد اگر دادگستری داند. این هم از تفسیر غزل 28 دیوان حافظ. غزلی بسیار نغز بود. اگر کماکان دارید ما رو تماشا می‌فرمایید اما هنوز کانال رو سابسکرایب نکردید، لطفاً کانال رو سابسکرایب بفرمایید، زنگوله کنارش رو بزنید که از بقیه پست ها جا نمونید. درخواست ابتداییم رو که در ابتدای پست عرض کردم خدمتتون تکرار می‌کنم. اگر خارج از ایران هستید و براتون ممکن هست، سخت نیست، لطفاً ممبر کانال شید و از برنامه ممبرشیپ کانال استفاده بکنید. به ما بسیار کمک می‌کنه. و بقیه شبکه‌های اجتماعی ما همیشه بچه‌ها این کنار برای شما نمایش میدن. لینکش رو هم در دیسکریپشن براتون ذکر میکنن. با یک کلیک میتونید عضوش بشید. بسیار به گسترش کار ما کمک میکنه. و اگر قصد همیاری به ما دارید به مجموعه پرژن پویتری، اگر داخل ایران هستید میتونید از لینک آیدی پی، و اگر خارج از ایران هستید میتونید از لینک پیپل استفاده بفرمایید. همیاریتون رو به ما برسونید. در تسریع امور ما بسیار کمک میکنه، دست ما رو بازتر میکنه برای اینکه خیلی سریعتر به شما پست‌ها رو برسونیم و تقدیم حضورتون بکنیم. در پست بعدی هم ببینمتون. به سلامت.